بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صلوات بر سید و سالار شهیدان حضرت ابو عبدالله حسین علیه السلام و درود بر شما بینندگان گرامی. من عمار حسینی با خبر شبانگاهی از استودیوی خبر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در شهر مقدس کربلا در خدمت شما بینندگان محترم هستم. با هم بپردازیم به سرخط خبرهای امشب. نگرانی فدراسیون بین‌المللی جمعیت‌های صلیب سرخ و هلال احمر از افزایش بحران سوء تغذیه در افغانستان. کنفرانس تنوع زیستی، 200 کشور برای نجات طبیعت گرده هم آمدند. درخواست کنگره جهانی اویغورها از فنلاند. و افزایش اعدام شیعیان در عربستان با اتهام‌های واهی. وقت شما بخیر. فدراسیون بین‌المللی جمعیت‌های صلیب سرخ و هلال احمر IFRC میگوید که بحران سوء تغذیه در میان کودکان و زنان باردار و شیرده در افغانستان تحت سلطه طالبان افزایش یافته است. این نهاد روز دوشنبه 30 مهر با انتشار گزارشی نوشته است که در حال حاضر 3 میلیون و 200 هزار کودک زیر 5 سال و 840 هزار زن باردار و شیرده در افغانستان از سوء تغذیه حاد رنج میبرند. طبق این گزارش از ماه می الی سپتامبر سال جاری میلادی شمار افراد مبتلا به سوء تغذیه در کشور به شکل بی سابقه ای افزایش یافته است. بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. منابع محلی در قندهار اعلام کردند که با کمک مالی یونیسف با سازی 20 مدرسه در این استان آغاز شده است. هزینه این پروژه 178 میلیون افغانی است و طی 6 ماه تکمیل خواهد شد. این در حالی است که طالبان همچنان 1.5 میلیون دختر را از حق آموزش محروم کردند. سازمان بین‌المللی مهاجرت گزارش داد که در 3 ماه گذشته 787 هزار افغان از کشور خود مهاجرت کردند و در همین دوره 974 هزار نفر به افغانستان بازگشتند. همچنین اعلام شده که حدود 6 میلیون مهاجر افغانستانی در ایران و پاکستان اقامت دارند. نیروهای ژاندرمری ترکیه 21 مهاجر غیرقانونی افغانستانی را با پاسپورت جعلی ایرانی در شهر قارس دستگیر کردند. این مهاجران باید 479514 لیر جریمه بپردازند و پس از تکمیل مراحل اداری برای اخراج به اداره مهاجرت قارس منتقل خواهند شد. نمایشگاه خوشنویسی قرآن کریم با حضور نخبگان خوشنویس عراقی از جمله یک زن در وزارت فرهنگ بغداد افتتاح شد. این رویداد با همکاری بنیاد هنرهای اسلامی ابن البواب و وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی برگزار شد و هدف آن نمایش مهارت‌های خوشنویسان و احیای میراث اسلامی است. گروه شبه نظامی نیروهای واکنش سریع اعلام کرد که یک هواپیمای باری در منطقه دارفور سودان سرنگون شده است. این هواپیما حامل شهروندان روسی بود و دیپلمات‌های روسیه در حال بررسی این ادعا هستند. این گروه همچنین مدعی شده که هواپیما بر سر غیر نظامیان بمب می‌ریخته است. استانبول میزبان دهمین دوره نمایشگاه جهانی حلال از 27 تا 30 نوامبر 2024 خواهد بود. این نمایشگاه با همکاری سازمان همکاری اسلامی و مؤسسات مختلف ترکیه برگزار می شود و محصولات متنوعی از جمله غذای حلال، لوازم آرایشی و بهداشتی را به نمایش می گذارد. انتظار می رود 40 هزار شرکت کننده از 110 کشور حضور داشته باشند.
در نقطه مقابل کوررنگی، چهار رنگ بینی وضعیتی نادر است که در آن افراد می توانند رنگهایی را ببینند که اکثر انسانها قادر به دیدن آنها نیستند. این وضعیت نتیجه یک جهش ژنتیکی است که در برخی گونه های پرندگان، ماهی ها، دوزیستان و خزندگان نیز دیده می شود. ماهی قرمز نیز چهار رنگ بین است. دانشمندان در یک پروژه جدید ویژگی‌های ژنتیکی مرتبط با بیماری اسکلروز چندگانه ام اس را شناسایی کردند که ممکن است قبل از بروز علائم قابل شناسایی باشد. این مطالعه بر روی سلول‌های تی در 12 جفت دوقلوی همسان انجام شد و نشان داد که سلول‌های تی در افراد مبتلا فعال‌تر هستند. یک مطالعه جدید نشان داده که داروی دیابت خوراکی نوو نوردیسک سماگلوتاید خطر رخدادهای قلبی عروقی را تا 14% کاهش می‌دهد. این دارو به کاهش خطر مرگ قلبی عروقی، حمله قلبی غیرکشنده و سکته مغزی در بیماران مبتلا به دیابت نوع 2 و بیماری‌های قلبی عروقی کمک می‌کند. بینندگان عزیز، در رابطه با خبر اولمون، جناب عبدالرزاق اسماعیلی کارشناس روابط بین الملل از روم پیرامون گزارش و خبر اولمون دعوت به عمل آوردیم. جناب اسماعیلی سلام و خوش آمدید به اخبار شبانگاهی. سلام به شما، سلام به بینندگان شما و شنوندگان. ممنونم، زنده باشید. جناب اسماعیلی، با توجه به افزایش بحران سوء تغذیه در افغانستان، چه اقداماتی از سوی جامعه بین المللی و کشورهای اسلامی برای کمک به کودکان و زنان باردار در این کشور که تحت فشار شدید قرار دارند ضروری است؟ بفرمایید. اجازه بدین که اول یک تفسیری بکنیم در قسمت که دلیل این موضوع چی است. علت اصلی بحران سوء تغذیه یا فقر شدید اقتصادی در افغانستان نبود یک دولت مسئول، مشروع و قانونی است که هیچ گونه مکانیزم نظارتی و پاسخگو بر علیه حاکمان فعلی یا بالای حاکمان فعلی وجود ندارد. و می خاطر هم است که دولتی که فعلا به عنوان دولت افغانستان از طرف طالبان حاکمیت میکنن، این هیچ گونه مسئولیتی در قبال مردم ندارن. این یک گروه تروریست افراطی که با دولت جمهوری اسلامی افغانستان قبلا می جنگیدن و به اساس یک پروتکل نامشروع از سوی امریکا اینا فعلا در افغانستان حاکم شدن. اینا هیچ گونه خود مسئول و پاسخگو در قبال مردم نمیدانن، چنانکه در اوایل حکومت هم زمانی که مردم اعتراض کردند به خاطر نبود کار و به خاطر مشکلات اقتصادی گفتند که خداوند شما را خلق کرده و روزی شما را خداوند میده، ما کدام مسئولیت در اقبال نداریم، یعنی خودشان را تبرئه کردند. و بنابراین این همین بحث است. بحث دومیش هم موجودیت تحریم هاست و نبود کار و فلج شدن اقتصاد خانواده هاست که ما وقتی کار نبود، وقتی اقتصاد نبود، سوی تغذیه و اقتصاد خراب باعث تغذیه و باعث ناهنجاری زیادی میشن که متاسفانه فعلا ما در افغانستان دامنگیری موضوع هستیم مردم ما. و اینکه مرد سازمان های جهانی یا سازمان ملل یا کشورهای اسلامی در یک قسمت یا کشورهای جهانی یا کشورهای همسایه چه مسئولیت دارن؟ بله بله بفرمایید. چنان که سعدی علیه بنی آدم هم از یک گوهرن چود و نیست یک جوهرن، همه اعضای یک دیگر هستیم. بالاخره این اجاب میکنه از نظر اسلامی و از نظر انسانی که کشورهای اسلامی و جامعه جهانی اینا به سهم خودشان، مخصوصا دولت ایالات متحده آمریکا که همین وضعیت فعلی رو به وجود آوردن و مسبب اصلی آنها هستن، باید از طریق سازمان ملل و سازمان‌های خیریه با کمک مردم افغانستان بشتابند تا این موضوع در کوتاه مدت حل شود. ولی برای بخاطر حل بلند مدت این موضوع باید یک حکومت مسئول و قانونی به وجود بیاید تا زمینه سرمایه گذاری و کار برای مردم افغانستان فراهم شود تا اقتصاد خانواده ها بالا برند و این موضوع رشکن شود. در غیر آن ما تازه در شروع کار هستیم. ممکن است اگر در سالهای آتی
همین حکومت کار جدام پیدا بکنه و دولت فعلا به همین قسم پیش بره، ما شاید بحران بدتر از این خواهیم بود. بله ممنونم، با تشکر از عبدالرزاق اسماعیلی کارشناس روابط بین الملل از روم که پیرامون این خبر دعوت ما را پذیرفتند. کنفرانس جهانی تنوع زیستی با حضور نمایندگان نزدیک به 200 کشور در کالی کولومبیا آغاز شد. همکارم در گزارش خود به بررسی این موضوع پرداخته که با هم می‌بینیم. نخستین روز کنفرانس جهانی تنوع زیستی COP16 در کولومبیا آغاز شد و تقریباً 200 کشور به بحث و بررسی در مورد تعهدات تاریخی برای حفاظت از طبیعت و تنوع زیستی پرداختند. این کنفرانس دو هفته ای به دنبال نشست های سال 2022 در مونترال برگزار می شود که در آن 196 کشور توافقنامه جهانی تحت عنوان چهارچوب جهانی تنوع زیستی کنمینگ مونترال را امضا کردند. در این اجلاس نمایندگان به بررسی راهکارهایی می پردازند که به نجات طبیعت در برابر نرخ فعلی تخریب آن کمک کند و به تعهدات توافق 2022 پایبند باشد. این تعهدات شامل اختصاص 30% از سرزمین ها برای حفاظت، کاهش یارانه های تجاری مضر برای محیط زیست و الزام شرکت ها به گزارش اثرات زیست محیطی خود است. وزیر محیط زیست کولومبیا سوزانا مهمت در آغاز این کنفرانس اعلام کرد که هدف از این نشست جمع‌آوری تجارب از تمامی فرهنگ‌ها و تمدن‌ها برای ایجاد شرایط پایدارتر برای جامعه جدید است. همچنین COP16 به دنبال ایجاد نظامی جهانی برای پرداخت به دسترسی به داده‌های ژنتیکی از منابع طبیعی و تأکید بر حفاظت از جوامع بومی در جهت حفاظت از طبیعت خواهد بود. با توجه به چالش‌های جدی زیست محیطی، کنفرانس COP16 فرصتی برای یادآوری تعهدات کشورها و جلب حمایت‌های مالی عمومی و خصوصی به منظور دستیابی به اهداف تنوع زیستی است. کنگره جهانی اویغورها از فنلاند خواست تا موضع قاطعی در قبال نسل‌کشی اویغورها اتخاذ کند. رئیس جمهور فنلاند با هیئت همراه خود قرار است در روز 29 اکتبر با رئیس جمهوری چین دیدار و گفتگو کند. از این رو کنگره جهانی اویغور از فنلاند می‌خواهد تا موضع قاطعی در مورد حقوق بشر اویغورها و رسیدگی به نسل‌کشی این گروه در این دیدار اتخاذ کند. کنگره جهانی اویغورها در این درخواست اظهار داشت. از آنجایی که تیم تجاری همراه با رئیس جمهور فنلاند به چین خواهد رفت، موضوع کار اجباری اویغورها باید در اولویت بحث و گفتگو در این ملاقات قرار گیرد. در پایان لازم به ذکر است دولت فنلاند قبلاً موضع محکمی علیه رفتار چین با اویغورها در مجامع بین المللی اتخاذ کرده بود. عربستان سعودی با اعدام دو شهروند به اتهام خیانت به وطن بار دیگر موج انتقادات بین المللی را درباره استفاده گسترده از اعدام علیه اقلیت‌ها به ویژه شیعیان برانگیخت. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. عربستان سعودی در ادامه سیاست سرکوب مخالفان و اقلیت‌ها دو شهروند خود را به اتهام خیانت به وطن اعدام کرد. وزارت کشور سعودی اعلام کرد که این افراد به اتهام پیوستن به یک گروه تروریستی مجازات شدند. این اعدام‌ها بخشی از روند افزایشی اعدام‌هایی است که در سال‌های اخیر شدت یافته و اعتراضات گسترده بین‌المللی را در پی داشته است. سازمان‌های حقوق بشری معتقدند که بسیاری از این اعدام‌ها به اتهام‌های واهی و دروغین علیه اقلیت‌ها به ویژه شیعیان انجام می‌شود. گزارش‌ها همچنین از استفاده گسترده از شکنجه برای گرفتن اعترافات خبر می‌دهند که منجر به صدور احکام ناعادلانه می‌شود. بر اساس گزارش سازمان عفو بین‌الملل تا پایان سپتامبر 2024 بیش از 198 نفر در عربستان اعدام شدند، رقمی که بالاترین میزان در چند دهه اخیر بوده است.
این اعدام ها به ویژه برای سرکوب اعتراضات سیاسی و محدود کردن آزادی ها مورد استفاده قرار می گیرد. با وجود اصلاحات اقتصادی و اجتماعی که تحت رهبری محمد بن سلمان تبلیغ می شود، این کشور همچنان به نقض حقوق بشر ادامه می دهد. فشارهای بین المللی برای توقف این اعدام ها و اصلاح نظام قضایی عربستان در حال افزایش است. با این گونه اقدامات، اصلاحات بن سلمان زیر سوال رفته و تناقضات آشکار میان سیاست‌های او و عملکرد حقوق بشری حکومت سعودی انتقادات شدیدی به همراه خواهد داشت. اتحادیه عرب در قاهره نشست اضطراری برای بررسی جنایات ارتش اسرائیل علیه مردم فلسطین در غزه برگزار می‌کند. این نشست به درخواست فلسطین و با حضور نمایندگان دائمی کشورهای عضو اتحادیه عرب تشکیل شده است. نماینده دائم فلسطین در اتحادیه عرب مهند الاکلوف که با فراخوان این نشست از کشورهای عضو خواست تا به مسئولیت تاریخی خود در قبال این جنایات بی سابقه عمل کند. هدف از این نشست توقف فوری حملات ارتش اسرائیل و جلوگیری از ادامه نسل کشی مردم بیگناه در غزه است. اتحادیه عرب تأکید کرده که این اقدامات اسرائیل به عنوان نسل کشی شناخته شده و باید جامعه جهانی برای توقف آن وارد عمل شود. این نشست در حالی برگزار می شود که فشارهای بین المللی بر اسرائیل برای توقف خشونت‌ها در غزه رو به افزایش است. سازمان‌های حقوق بشری نیز بارها از جامعه جهانی خواسته‌اند تا اقدامات لازم برای پایان دادن به جنایات جنگی در این منطقه صورت گیرد. در پی تشدید خشونت‌ها و بحران قحطی در سودان، بیش از 25 هزار پناهنده، عمدتاً زنان و کودکان، تنها در عرض یک هفته به کشور چاد گریخته‌اند. این آمار نشان دهنده وضعیت بحرانی در منطقه دارفور و تأثیرات ویرانگر جنگ داخلی است. اردوگاه‌های پناهندگی در چاد، به ویژه اردوگاه فارچانا، با کمبود شدید غذا، آب و خدمات بهداشتی مواجه هستند. پناهندگان در این اردوگاه‌ها از شرایط سخت زندگی و نداشتن امکانات آموزشی برای کودکان ابراز نگرانی می‌کنند. در حالی که چاد به عنوان یکی از فقیرترین کشورهای جهان با جمعیت بالای پناهندگان روبروست، نیاز فوری به کمک‌های بشردوستانه و توجه جهانی احساس می‌شود. کارشناسان هشدار می‌دهند که ادامه این بحران می‌تواند عواقب جدی‌تری برای منطقه داشته باشد. دولت سوئد خبر از طرح جدید برای اخراج داوطلبانه یا اجباری پناهندگانی که درخواست پناهندگی آنها رد شده است داد. آژانس مهاجرت سوئد در بیانیه‌ای که در وبسایت خود منتشر کرده توضیح داده که این طرح علاوه بر پناهندگی که به سیستم دوبلین و مهاجران غیرقانونی مراجعه کردند، شامل اخراج پناهندگانی می‌شود که درخواست پناهندگی آنها پس گرفته یا رد شده است. گفتنی است بر اساس قانون دوبلین، پناهجویان باید در اولین کشور امنی که وارد شدند اعلام پناهندگی نمایند و حق انتخاب کشور دیگر را ندارند. مقامات سوئدی هدف از این اقدامات را کاهش تعداد پناهندگان در سوئد با توجه به فشار فزاینده بر دولت برای مدیریت مهاجرت و پناهندگی می دانند. و خبر پایانی امشب، گردشگر ایرانی برای صلح در جهان با دوچرخه به 80 کشور طی 40 سال سفر کرد. رحمت الله آزاد، گردشگر ایرانی 60 ساله که با دوچرخه به 80 کشور در قاره آفریقا، اروپا و آسیا طی 40 سال سفر کرده است، یک بار دیگر ترکیه را رکاب زده و سپس مسیرش را به سمت کشورش ایران ادامه داد. این گردشگر ایرانی گفت بی عدالتی هایی در دنیا وجود دارد و با دیدن رنج مردم بسیار ناراحت می شوند و به همین دلیل با دوچرخه به کشورهای مختلف سفر می کنم و پیام صلح به مردم می دهم. آزاد با بیان اینکه عمر خود را در جاده ها گذرانده است افزود: من یک دوچرخه سوار هستم. 40 سال است که به دور دنیا سفر می کنم و پیام صلح می دهم. تا کنون از 80 کشور بازدید کردم و به کشورهای مختلف در قاره های آسیا، اروپا و آفریقا سفر کرده و پیام صلح به مردم می دهم. نگاهی دوباره به سرخط خبرها.
نگرانی فدراسیون بین المللی جمعیت‌های صلیب سرخ و هلال احمر از افزایش بحران سوء تغذیه در افغانستان. کنفرانس تنوع زیستی، 200 کشور برای نجات طبیعت گرد هم آمدند. درخواست کنگره جهانی اویغورها از فلاند. افزایش اعدام شیعیان در عربستان با اتهام‌های واهی. نشست اضطراری اتحادیه عرب درباره نسل‌کشی در غزه. بحران انسانی در چاد، 25,000 پناهنده سودانی طی یک هفته وارد این کشور شدند. طرح جدید سوئد برای اخراج پناهندگان. و سفر گردشگر ایرانی به 80 کشور دنیا با دوچرخه. عزیزان بیننده، از اینکه تا پایان این بخش خبری با ما همراه بودید سپاسگزاریم. اللهم اجل ولیک الفرج، یا علی خدایا رو نگهدارتون.